سلام به شما همراهان سیوسه. امروز با هم آموزش یکی از قدرتمندترین اسکریپت های جهان یعنی EvilBot ورژن 3 رو خواهیم داشت. بی مقدمه بریم سراغ آموزش. سلام، امروز در خدمتتون هستیم با آموزش استفاده از اسکریپت فوق‌العاده قدرتمند EvilBot ورژن 3. برای تنظیم EvilBot ورژن 3 مثل تمام اسکریپت ها L2 رو میزنیم، استارت رو میزنیم و وارد تنظیمات میشیم. نکته‌ای که باید توجه کنید قبل از اینکه توضیحات رو بدم به خدمتتون اینه که EvilBot توی ورژن 3 بیشتر روی ایمینگ تمرکز کرده و خیلی از گزینه‌هایی که قبلا توی ورژن 2 ورژن 1 داشته رو حذف کرده و بیشتر خودش رو به سمت ایم برده. برای مثال قبلا EvilBot توی حوزه آنتی ریکویل بسیار تنظیمات پیشرفته‌ای داشت، از اول شلیک کردن، وسط شلیک، انتهای شلیک، ورتیکال، هوریزونتال، رامبل، ولی همینطور که می‌بینید الان همه این موارد رو از بین برده و فقط روی ورتیکال بالا و پایین کردن اسلحه تمرکز کرده. گزینه بعدی که داخلش هست EvilBot ایم هست، یک تکنولوژی نشونه‌گیری هست. همونطور که میدونید EvilBot توی ورژن‌های قبلی در واقع کانفیگ کردنش فوق‌العاده کار سختی بود و حداقل 4-5 روز یک هفته طول می‌کشید بتونید به اون چیزی که می‌خواید برسید. ولی الان همونطور که می‌بینید هیچ گزینه‌ای و تنظیمی نذاشته، فقط صرفاً یک عدد گذاشته که بدونید با اون عدد تنظیماتتون رو انجام بدین و در واقع منوی تو در تو نداره، سعی کرده خیلی ساده تر بکنه. ایمینگ بعدیش EvilBot ورژن 3 هست و دقیقاً مثل همین ماجرا تنظیم خاصی نداره و خیلی ساده میتونید کانفیگش بکنید. بعدی ایم اسیست هست. ایم اسیست هم به همین صورت، فقط نکته‌ای که باید خدمتتون بگم اینه که این موارد رو زمانی که دارین اسکریپتتون رو کانفیگ میکنین هرگز با هم دیگه روشنشون نکنید، به خاطر اینکه دیگه قطعا نخواهید تونست که یک در واقع کانفیگ درستی رو انجام بدین و اینا باعث میشه که گیج بشین. بعدی ترکینگ مود هست. در واقع این ترکر اگر که واردش بشین نکته جالبی داره، این سایز اون در واقع کراسیرتون هست که دارین ازش استفاده میکنین و کاری که انجام میده بین هر 3 بار یه بار، هر 4 بار یک بار، زمانی که تو فاصله دور دارین با ازالت رایفل برای مثال یا SMG به انمی شلیک میکنین میپره و خودش رو روی هد انمی قرار میده و میتونید خیلی راحت هدشات بزنید. اما برای اینکه بند نشین کاری که انجام میده اینه که هر 3 بار، هر 2 بار، هر 4 بار به صورت رندوم این کار رو برای شما انجام میده. خب گزینه بعدی که داریم در واقع کیل شات هست. کیل شات هم در واقع همین کار رو انجام میده برای در واقع هدشات انمی از فاصله نزدیک هست، برخلاف گزینه هدشاتی که از فاصله مدیوم بیشتر قابل استفاده بود. کیل شات برای استفاده توی فاصله های نزدیک ازش استفاده میشه و تنظیمش هم کار خیلی سختیه. گزینه بعدی نوترونیوس AI هست. در واقع هوش مصنوعی به اسم شرکت خودش گذاشته، شرکت سازنده EvilBot ورژن 3 که نوترونیوس هست، شرکت فوق‌العاده قدرتمندی در حوزه ساخت اسکریپت هستش. گزینه بعدی در واقع هدشات هست. هدشات هم همونطور که قبلا هم تو اسکریپت های دیگه بهتون گفتم طرز استفاده ازش اینه که شما در واقع چندین گزینه دارین واردش بشین. شما تایم رو دارین و سایز رو دارین. کاری که انجام میده این تایم و سایز اینه که سایز اندازه کراسیرتونه، در واقع سیرکل ببینید روی کراسیرتون و تایم اون اسپید و زمانیه که تشخیص میدین زمانی که شلیک دارین میکنین به انمی چه زمانی در چه تایمی با چه قدرتی این در واقع خودشو به سمت هد انمی بگیره و قطعا همینطور که بالا میره هم دمیجی که وارد میکنید بیشتر میشه، همین که
در واقع میتونید در نهایتش اگر درست تنظیم بکنید توی فاصله مدیوم هدشات در واقع خوبی میتونید بزنید. بعدیش AI aimbot هست. این هم یکی دیگه از در واقع ایم اسیستا هست. همونطور که بهتون در اول آموزش گفتم اویلبات ورژن 3 خیلی روی ایم توی ورژن 3 تمرکز کرده. بعدی در واقع رامبل هست. رامبل اگه یادتون باشه توی اسکریپت ولف داخل آنتی ریکول داشتیمش، ولی اینجا خودش یه گزینه مجزاست و اگر روشنش بکنید جلوی شوک دادن وقتی انمی با سرعت نزدیکتون میشه، برای مثال با سرعت شما برمیگردین، این گزینه رامبل به شما کمک میکنه تا اون شوک دست گرفته بشه و عملا تیر به در و دیوار نزنید. بعدی گزینه پینگ هست. گزینه پینگ کاری که انجام میده اینه که علاوه بر این که انمی رو برای شما پینگ میکنه، خوبیش برای یاراتونه. یاراتون میتونن انمی رو ببینن حتی 2 ثانیه پشت دیوار و این خیلی گزینه به درد بخوری هستش. گزینه هولد هست، برای اسنایپر هست. زمانی که این گزینه روشن باشه اسنایپر در واقع هولد برس میکنه. خیلی گزینه به درد بخوری. بعدی بعد از هولد رپید فایر. رپید فایر کولت رو عملا به مسلسل تبدیل میکنه و باعث میشه که مسلسل ها 3 تیر شلیک بکنن. من خودم هیچ وقت ازش استفاده نمیکنم، توصیه هم نمیکنم استفاده کنید. گزینه بعدی دراپ هست. دراپ هم زمانی که دستتون رو ماشه برمیدارین در واقع یک المانی رو پرتاب میکنه، هر چیزی که انتخاب کرده باشین. VM speed رو داریم. VM speed سرعت اجرای این ویرچوالیزیشن هست، سرعت کلی این اسکریپتی هست که دارین ازش استفاده میکنید. و فایر ایم رو داریم. فایر ایم در واقع تنظیمات داخلی نداره، فقط میتونید روشن خاموشش بکنید. گزینه‌ای هم که دلیلی هم که استفاده شده این هستش که شما مجاب کنید این اسکریپت رو، این ویرچوالیزیشن رو مجاب بکنید به این که زمانی که ADS کردم و فایر رو فشار دادم این اسکریپت به طور کلی ران بشه و تمام. امیدوارم که نهایت بهره رو از این ویدیو اویلبات 3 برده باشین. یادتون باشه اسکریپت فوق‌العاده قدرتمندی در حوزه ایم هست و بسیار بسیار قدرتمند در بازی‌های شوتینگ مثل وارزون، مثل فورتنایت، مثل ایپکس و امیدوارم که نهایت لذت رو ازش ببرین. موفق باشین. امیدوارم این آموزش برای شما مفید بوده باشه. به امید دیدار.